السلام علیکم دوستای گل، امید منم جور و صحتمند و سلامت باشین. دوستان ما موجود هستیم در کراچی بریانی آمدیم امروز که یک نو هتل واس شده در رود مری کالونی پای گلی اتحادیه حاجی خان و بسیار یک فضای خوب است، فضای آزاد است. دوستایی که خواسته باشن اینجا قابلی آرڈر کرده میتونن، بریانی آرڈر کرده میتونن و در فضای آزاد هم در ششتن نوشیجان هم میتونن. دیگه موریم سون طرف خود دکان جو موریم سایل منیم که چطور جای است ما بین دکان، اگر فیملی والا ماین در دکانم جای دارن ندارن موریم توق منیم و انشالله تا آخر رقد از ما باشین و ویدیو رو تا آخر توق کنین. دوستایی که بله وایس آف هزار نیوز نو آمده چینل از ما رو سابسکرایب کنین و بله فیسبوک هم شما ما رو دیده میتونین. و سلام، تا آخر رقد از ما باشین. دوستان نیو کراچی بریانی اند کرائی کسته اینجا دکان شسته، شما آمده از اینجا آرڈر کده میتونین و ششته در برو هم نوش جان کده میتونین. درون دکان هم اینا جای دارن، شما میتونین در بین دکان رفته قد فیملی خو نوش جان کنن. کابلی برگر است، سوپ است، جوز است. کراچی بریانی اند کڑائی است. دیگه شما میتونین در اینجا هر رقم آرڈرهای شما باقاعده تیار شده میتونه. فون نمبر هم دیده است، کانتکت نمبر شما رابطه کده میتونین. اگر در خانه میمان داشتین بریانی آرڈر کده میتونین، کڑائی اگر خواستین کڑائی آرڈر کده میتونین، در حساب دیگ وغیره همه کس اینجا بلده شما آرڈرهای شما را پخته مونه. دیگه شماره تماس شسته 0312 85 80 64 8. دیگه شما میتونین در این نمبر رابطه کنین و آرڈرهای خود را بدین، حتی در خانه هم شما خواسته میتونین. بسیار بهترین چاول دم کردن بریانی. دوستا قد از ما روی در روی استا اید محمد ششته است که اونری کراچی بریانی اند کرائی است. از نام پرسان منیم که اینا چند سال مشه در زی بخش کسته کار مونه. اید محمد لاله سلام علیکم. سلام علیکم. شکر دوایش شما خوبین بخیرین. دوستا بعضی کسا سوالم داره که وقتی از اگو جای میخواه اگو چیز بگیره اول اونا میخواه که تاریخش بفهمه که از چند سال کار مونه. محمد لاله خودگونش گفته میتونین که شما در بخش آشپزی چند سال تجربه دارین و از کجا شروع کردین؟ ما که از خود از ما در حقیقت 6 سال میشه تجربه کاری در بخش کراچی بریانی دارم. دیگه 6 سال پورا ما که از خود از ما در کراچی کار دارم. گاهی 1 سال، گاهی 2 سال، گاهی 3 سال استی کار رفته. دیگه بس میتر مو اکسپریانس گرفتی، بس پارسال کسته میتر جنگی و زندگیش بعد زودی نمی لگی میکنه. بس اینجا ما دومی کراچی بریانی کسته خودمون واسه دیگه گفتی که مثال دومی از دوم کسته بریانی فیمس هست. مثلا در کراچی ما زیاد نفرارش میکنه که میماد میخورد. دیگه گفت که یاری کشکی در کوچه باشد، کشکی بود بران چیزی در کوچه باشد. بس هم تو خاطر من بران جدید جواز کردم. مردم ریسپانس میده نمیده. خب بسیار خوب. این بریانی که شما جورمونین قد دیگه بریانی ها که در دیگه هتل جور میشه چیز فرق داره؟ فرق از بسیار زیاد است. حالا اینا که ما پورا فرمولیش بخشیشون گفتن نمیتونم چون خود از اینکه است اگر اسپیه دیگه فرق از خیلی زیاده.
یعنی مطلب از چاودم دو گرفته تا پختگان از این مسئله شی اینا پورا چیزا مسئله از این کسی ما خودم دیست تیار کنیم مطلب اون تا خوش شده میخری برگی درخته پوستی درخته هر چیز که است مطلب پوری زیر مو خودم پختنی خودم کست جوانی این مطلب یعنی مسئله نیه که مسئله بلا میشه این مسئله که مو خودم می فامیلی از خودم خریز میکنم خب درباره قیمتایش بگین اگر در دیگه اوچلا مثال 400 400 یک خوراک بریانی است سینگل شما اگر دوستا بخوای از اینجا آردر کنه شما در چند قیمت سودا کنید از ما که سال یه طرح که سینگل ش از ما در 280 روپیه دبل ش که است 380 روپیه و فری هوم دلیوری ما داره مطلب در خانه شما ششته در دفتر ششته تلفن که ما برای شما بسیار خوب غیر از بریانی دیگه چیز شما در اینجا جور مونین؟ غیر از بریانی دیگه نمیشه کڑائی شام کست ریسپی کوچنیه ریسپی کراشیه اگر بعضی دوستا اگر رفته شد کراچی گلشین مارای رستورانی اگر رفته شد این ریسپی از گلشین مارای رستورانی ریسپی کڑائیش مطلب یعنی ریسپی بریانیش که است با خود از ما فرمولیش از خود ما سی ریسپی کراچی بریانی ما یک جایی که فرمولا تیار بود اینا دوستای کراچی رفته خورده از در این جمعه مخره टेस्ट काफ़ी ज़्यादा फ़र्क कम होना और खुशमज़ेदार मस्त है कोशिश आजमाई है कि एक चीज़ सलामत एक चीज़ सालिम का इस्तेमाल बख्शे بسیار خوب خب اگر مردم مهمان زیاد داشته باشه بلده از نام شما آردر میگیرین؟ بالکل ما آردر میگیریم از 20 نفر گرفته 50 نفر فی الحال که است آردر گرفته میتونیم از خاطر ازی که آردر زیاد گرفته نمیتونی که چیه که جای بریزه اور دیم دیگه تبال سیستم قسپیش نرسنده که مطلب سیستم از که تبال قسپیش نشه مطلب آردر زیاد بگیریم مثلا 10 بگیریم 15 بگیریم این ترجای تبال داگیر زمانم دا در آینده انشاءالله ما کوشش کنیم که بخش مردم که هر چقدر سوالات داره آردر شادی داره آردر مطلب شنخوری داره آردر فانکشن نگو کلام میمانی داره دیگه ما در خدمت شما هستیم خب گفته میتونین آدرس خوراک کدام جای هستن؟ آدرس از ما که هستن نیو هزار اتاون مری کالنی رود پای گلی حاجی خان قاید چوک مارکت استار دارم مارکت استار که هست یاد میشه باز زیادتر مردم در مارکت بابی داود میشناسه خب بسیار خوب کانتکت نمبر هم اگر شما بیدین چرک باز دوستان زنگ ده کانتکت نمبر از ما که هست 0312 85 80 648 یک کانتکت نمبر دیگه هم هست 0346 22 42 11 5 یعنی که هست دو دونه کانتکت نمبر از ما جور باشین سلامت باشین دوستا اگر شما خواسته باشین بهترین بریانی رو شما میتونین در کمترین قیمت از بین هزار تاون از اینجا شما از کراچی اند کرائی شما از اینجا کاستا بگیرین آردر بدین و بلده شما در زودترین وقت میرسه هم در قیمت چی کمتر است و هم ٹیسٹ چی مزدار است و هم شما باز انشالله وقت که نوشجان کردین ٹیسٹ کردین خوبیای دیگه شما مفهمین از دست ندین شما میتونین روزانه تایمینگی کارشون چی وقت است؟ تایمینگ کار از ما که 11 بجه که است مطلب دیگه از ما پختگده تیار کرده تا شب ساعت 10 بجه را داینیم بجه را میتر مو تا که است مطلب تامی لاست تایم که است 11 بجه است لاست تایم ما که است کم زودتر میشه لاست تایم ما که من دیرتر میشه دیگه تبان خوب است کستومر هم تو رگولار نده که مطلب آدم پروف بیده که مطلب تا 12 بجه شب ما هسته فی الحال تا داینیم 11 بجه کنفرم هسته بعد از کوشش منی که مطلب تا دیر وقت ترین رک هسته در خدمت دوستا باشین اینجا غذایش برسونیم جور باشین تشکر وقت تمام شم خوش قد از مو باشین و چینل وایس آف هزاره نیوز سابسکرایب کنین بله یوتیوب و بله فیسبوک مرا فالو کنین و سلام وقت شم خوش خدا حافظ